کوین راننده اتوبوس مدرسه، یک رول شکست خورده در تاریک ترین نقطه زندگیش، ناگهان در مسیری قرار میگیره که جان 23 کودک به شجاعت او گره خورده. این داستان کوین در فیلم اتوبوس گم شده است، با بازی درخشان متیو مک‌کانهی. یک آدم معمولی در دل آتش سوزی وسیع شهر پارادایس نقشی رو بازی میکنه که مرزهای اسم قهرمان رو جابجا میکنه. خوش اومدید به شماره 9 از پادکست رول. اینجا رول ها فقط بازی نه، بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید تا وارد اتوبوس مرگ بشیم و ببینیم کوین چطور این اتوبوس رو تبدیل به کشتی نوح کرد. برای درک بهتر این نقش اول باید کوین قبل از آتش سوزی رو بشناسیم. فیلم با ظرافت نشون میده که این مرد در تاریک ترین دوران زندگیش گیر کرده. او قبل از رانندگی اتوبوس یک شغل باثبات داشته، اما برای فرار از کسالت و خاطره تلخ طلاق و شاید یافتن معنای گم شده زندگی به رانندگی اتوبوس مدرسه پناه میاره. اما این شغل هم نتونست حفره‌های بزرگ زندگیش رو پر کنه. مادرش دچار آلزایمره و کم کم او رو از یاد میبره. رابطه‌اش با پسر نوجوانش متزلزل و سرده و در تلخ‌ترین فاجعه شخصی سگ محبوبش به سرطان مبتلا شده و مجبور میشه او رو به مرگ آسان بسپره. کوین ابتدای فیلم یک روح رها شده و شکست خورده است، کسی که تقریباً همه چیزش رو از دست داده. او در رول راننده اتوبوس در واقع منتظر پایان نقش پوچ و بی ثمر زندگی خودشه. هشت صبح روز 8 نوامبر سال 2018 با شروع آتش سوزی کمپ‌فایر، شهر پارادایس عملاً به یک تله مرگ تبدیل شد. کوین در اوج اضطرابه، پسرش در تب میسوزه و تلفنش رو هم جواب نمیده و او براش دارو تهیه کرده تا به خانه‌ای که مادرش همونجاست برگرده. اینجاست که رول قهرمانی کوین با رول پدر و پسر در تضاد قرار میگیره. تماس اضطراری میرسه، به او خبر میدن که اگه میتونه برای نجات 23 کودک به مدرسه ابتدایی پاندروسا بره. این دقیقاً لحظه است که رول قهرمانی به زور بر روی شونه های کوین گذاشته میشه. اون میدونه که باید به خانه برگرده تا از پسر و مادرش مراقبت کنه، اما ندای وظیفه عمومی او رو به سمت جهنم میکشه. او برای نجات جون 23 کودک در حالی که اضطراب حفظ خانوادش رو داره به داخل آتش برمیگرده. رول جدید کوین اینه: اگه نمیتونم زندگی خودم رو درست کنم، حداقل میتونم زندگی دیگران رو نجات بدم. و اتوبوس زرد کوین تبدیل به کشتی نوح کالیفرنیا میشه. بخش عمده فیلم و تأثیرگذارترین رول آفرینی مک‌کانهی در فضای خفقان‌آور داخل اتوبوس اتفاق میفته.
اینجا جایی است که پل گرینگراس، کارگردان صاحب سبک، با مهارتی که از ساخت فیلمی چون کاپیتان فیلیپس به ارث برده هنر خودش رو نشون میده. او با استفاده از سبک مستندگونه و دوربین روی دست بیننده رو مستقیما در قلب ترس و وحشت قرار میده. این دوربین لرزان و کلوزآپ های پرتنش نه تنها دود آتش بلکه حس واقعی خفگی و اضطراب رو در فضای محدود اتوبوس بدون هیچ زرق و برق هالیوودی منتقل میکنه. کوین در این رول دیگه فقط راننده نیست، او فرمانده، استراتژیست و روانشناسه. وقتی آتیش از پشت شیشه بچه‌ها رو به وحشت میندازه، کوین باید سریع تصمیم بگیره و در عین حال آرامشش رو حفظ کنه. او برخلاف شخصیت‌های قهرمان اکشن هالیوودی عرق میریزه، میترسه و اشتباه میکنه، اما هرگز ناامید نمیشه. این تفاوت اصلی رول مک‌کانهی است. قهرمان ما تلاش میکنه، نه اینکه قهرمان به دنیا اومده باشه. در کنار او آمریکا فرارا در رول معلم مری مکمل این قهرمانه. اگه کوین عملگراست، مری حامی روانی است. صحنه‌ای که تیشرت های خود رو پاره میکنن تا بچه‌ها در میان دود نفس بکشند. این نمادی است از همکاری و فداکاری دو آدم معمولی که در آن اتوبوس رول والدین، آتش نشان و دکتر رو یک جا ایفا میکنند. 5 ساعت طول کشید، نزدیک 45 کیلومتر از جهنم تا نجات. وقتی اتوبوس سرانجام به منطقه امن میرسه، ما شاهد یک تولد دوباره هستیم. کوین، اون مرد بی هدف و شکست خورده، از اتوبوس خارج میشه در حالی که او به قهرمان و منجی شهر پارادایس تبدیل شده. رول کوین بیش از نجات فیزیکی یک رستگاری روحی است. این فاجعه او را مجبور کرد تا از انفعال بیرون بیاد و با پذیرش رول قهرمان اجباری دوباره روح انسانی و هدفش رو پیدا کنه. کوین در اتوبوس گم شده به ما یادآوری میکنه که قهرمان عنوانی نیست که به تو داده میشه، بلکه نقشی است که در بزنگاه‌های بزرگ زندگی با تمام وجودت بازی میکنی. رول کوین در تاریخ سینما به خاطر سادگی و عمق انسانیش ماندگار میشه. در نهایت اتوبوس گم شده یک فیلم فاجعه محور نیست، بلکه یک بیانیه درباره اینه که بزرگترین رول‌های زندگی ما در دل تاریک‌ترین روزها به دست میاد. اما بریم به آینده و اسکار 2026. با وجود اجرای بی‌نظیر متیو مک‌کانهی نباید از رقابت سنگین این بخش غافل شد. حضور نام‌های بزرگی چون لئوناردو دیکاپریو یا تیموتی شالامه، همچنین سابقه کج سلیقگی آکادمی در انتخاب نامزدها ممکنه شانس مک‌کانهی رو برای کسب دومین جایزه اسکار کاهش بده. با این حال مطمئناً میتونیم اعلام کنیم که اجرای مک‌کانهی در نقش کوین یکی از خالص‌ترین، پرتنش‌ترین و انسانی‌ترین بازی‌های سال رو رقم زده. این رول لایق دیده شدن و ستایشه.
ممنون که با ما همراه بودید در شماره 9 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.